همون شب بود، شاید یادت بیاد، که نمیدونستی چطوری باید تا صبح دوام بیاری. همه چیزایی که ساخته بودی داشت فرو میریخت. هر باوری که راجع به خودت داشتی، راجع به زندگی، راجع به اینکه دنیا چطور باید کار کنه، همه داشت از هم میپاشید. و تو اونجا افتاده بودی توی اون تاریکی مطلق و با خودت فکر میکردی که این ته همه چیزه. یعنی چیزایی که از دست دادی رو دیگه هیچ وقت نمیتونی پس بگیری؟ شاید اون شب سالها پیش بوده، شاید هفته‌ای پیش بوده، شاید هم همین الان داری توش زندگی میکنی و داری به این صدا گوش میدی چون دیگه هیچ ایده‌ای نداری که باید چی کار کنی. ازت میخوام یه چیز رو بشنوی، چیزی که شاید الان برات معنی نده، چیزی که باید تا آخر این ویدیو صبر کنی تا واقعاً به قلبت بشینه. اون تاریکی تنبیه نبود. اون تاریکی به این معنی نبود که خدا یا کائنات رهات کرده و داره مجازاتت میکنه. اون اتفاق مهمترین اتفاقی بود که تا حالا برات افتاده. و وقتی حرفام تموم بشه میفهمی چرا اون شبی که فکر میکردی نابودت میکنه دقیقاً همون لحظه‌ای بود که زندگی واقعی تو شروع شد. تا آخرین لحظه بمون. میدونم وقتی درد داری این درخواست عجیبیه، ولی یه چیزی آخر این ویدیو منتظرته که نگاهت رو به تمام رنج‌هایی که کشیدی عوض میکنه. راهی که درد بی‌معنی رو تبدیل میکنه به یه چیز مقدس. و اگه کانال بیدارگر تا حالا برات مثل یه دست یاری رسان توی تاریکی بوده، سابسکرایب کن، اون زنگوله رو بزن و برگرد. چون کاری که ما اینجا میکنیم سرگرمی نیست، یادآوریه و بعضی چیزا رو آدم نیاز داره بیشتر از یه بار بشنوه. حالا بیا با هم قدم بذاریم توی تاریکی و چیزی رو پیدا کنیم که تمام مدت اونجا منتظرمون بوده. فصل اول، سقوط. بذار چیزی رو بهت بگم که هیچ کس راجب از هم پاشیدن بهت نمیگه. همه راجب بلند شدن حرف میزنن، راجب پیروزی، راجب اون لحظه با شکوهی که روی پاهات میستی و میگی من بردم. اینستاگرام پر از این داستان است، عکس‌های قبل و بعد، لحظه‌های موفقیت. ولی هیچ کس راجب وسط ماجرا حرف نمیزنه. هیچ کس راجب اون لحظه‌ای نمیگه که کف اتاق زندگی دراز کشیدی و واقعاً نمیدونی که آیا دوباره میتونی بلند شی یا نه. هیچ کس راجب شبایی نمیگه که امید شبیه یه شوخی مسخره است. وقتی هر فکر مثبتی که میخوای بکنی مثل دود غیب میشه، چون بدنت، استخونات و تک تک سلولهات میدونن که یه چیزی شکسته و تو نمیدونی چطور تعمیرش کنی. من دارم راجب اون بخش حرف میزنم، چون اگه داری اینو میبینی یا اونجا بودی یا همین الان اونجایی. و قبل از اینکه جلوتر بریم باید بدونی چیزی که تجربه کردی یه فروپاشی نبوده، یه شکوفایی بوده که داشت سعی میکرد اتفاق بیفته. بذار بگم وقتی زندگی از هم میپاشه واقعاً چه خبریه. من قدیمی تو، اون هویتی که سالها شاید دهه‌ها ساختی، یهو دیگه نمیتونه وزن واقعیت رو تحمل کنه. شغل، رابطه، باوری که راجع به خودت داشتی یه جایی ترک میخوره و وقتی یه ترک پیدا شد بقیه‌اش هم پشت سرش میاد. حس نابودی داره، حس شکست داره، حس میکنی یه کار اشتباهی کردی و الان داری تاوان پس میدی. ولی قضیه این نیست. اتفاقی که داره میفته اینه: اون پوسته‌ای که دور خودت ساخته بودی، پوسته‌ای که یه زمانی محافظت میکرد ولی الان تبدیل به زندان شده، بالاخره داره میشکنه. یه دونه گیاه وقتی پوستش میشکنه با خودش فکر نمیکنه من دارم نابود میشم. پوسته باید بشکنه تا زندگی درونش بتونه بیاد بیرون. تو از هم نمیپاشی رفیق، تو داری باز میشی. عرفای ما هزاران سال پیش چیزی رو میدونستن که دنیای مدرن کاملا فراموشش کرده. اونها بهش میگفتند شب تاریک روح. این یه استعاره نبود، شعر نبود، یه نقشه بود، یه توصیف دقیق از تجربه‌ای که برای هر کسی که قرار بیدار بشه اتفاق میافته. تاریکترین شب تنبیه نیست،
پاکسازیه. تاریکی نمیاد که تو رو نابود کنه، میاد که هر چیزی که تو نیستی رو نابود کنه. به چیزایی که از دست دادی فکر کن. شاید یه رابطه بود، رابطه‌ای که توش مجبور بودی کسی باشی که نبودی. شاید یه شغل بود که داشت شیره جونت رو میکشید. شاید یه باور بود، باوری که فکر میکردی اگه خودت باشی کسی دوستت نداره. این چیزا به نظرت حیاتی میومدن. از دست دادنشون حس مرگ داشت، چون بخشی از تو داشت میمرد. ولی حقیقت اینجاست. اون بخشی که مرد تو نبودی. توی واقعی نمیتونه بمیره. هیچ اتفاقی نمیتونه لمسش کنه. اون زیر تمام نقش‌هایی که بازی کردی، زیر تمام نقاب‌هات زنده است. شب تاریک روح سراغ خودت نمیاد. سراغ چیزایی میاد که دارن روحت رو خفه میکنن. و هر چقدر هم که دردناک باشه، هر چقدر هم که اون شبها طولانی باشن، تو نابود نمیشی. تو داری آزاد میشی. فصل دوم، مرگ من قدیمی. یه لحظه ای توی این شب تاریک هست که حس مرگ واقعی داره. یه لحظه ای که نگاه میکنی به کسی که تمام عمرت بودی و میفهمی اون آدم دیگه نمیتونه ادامه بده. اون نسخه از تو با تمام باورهاش، با تمام ترسهاش به آخر خط رسیده و تو باید بذاری بمیره. این سخت‌ترین بخشه، سخت‌تر از هر از دست دادنی، چون ما با چنگ و دندون به هویتمون میچسبیم، حتی هویتی که داره بهمون آسیب میزنه. اون آدمی که فکر میکرد باید کامل باشه تا دوست داشتنی بشه، اون هیچ وقت تو نبودی. اون یه زره بود. اون آدمی که خودش رو کوچیک میکرد تا بقیه حس بدی نگیرن، اون تو نبودی. اون مکانیزم بقا بود. اون آدمی که باور کرده بود لیاقت چیزای خوب رو نداره، اون یه دروغ بود که از دنیا یاد گرفته بودی. ولی تو فکر میکردی اون تویی، ازش دفاع میکردی، کل زندگیت رو دورش ساختی و حالا اون باید بمیره. نمیخوام الکی بگم آسونه. مرگ ایگو، خرد شدن تصویری که از خودت داشتی، یکی از گیج کننده ترین تجربه های انسانه. دیگه هیچ چیز با عقل جور در نمیاد. تو آینه نگاه میکنی و حس میکنی یه غریبه داره بهت نگاه میکنه. چیزایی که قبلا میخواستی دیگه مهم نیستن. لذت‌های قدیمی دیگه راضیت نمیکنن. انگار داری زندگی خودت رو از بیرون تماشا میکنی. این دیوونگی نیست، این دگردیسیه. کرم ابریشم خودش رو بهبود نمیده تا بشه پروانه. اون کاملا حل میشه، متلاشی میشه. توی پیله دیگه کرمی وجود نداره، فقط یه مایع بیشکله که منتظر تبدیل بشه به یه چیز کاملا جدید. تو الان توی اون پیله ای. تو دیگه اون آدم قبلی نیستی، هنوز اون آدم جدیدم نشدی. تو توی فضای بین هستی و این فضا بوی مرگ میده، چون یه جورایی مرگه، ولی مرگ چیزی که هیچ وقت واقعی نبود. وقتی وسط این حالتی نصیحت‌های افتضاحی میشنوی. مثبت باش، هر چیزی حکمتی داره، فقط شکرگزار باش. این حرفا با اینکه شاید نیت گویندش خوب باشه، وقتی اون پایین هستی مثل چاقو میمونه، چون ازت میخوان که تاریکی رو نادیده بگیری و بپری اونور. ولی چیزی که عرفا میدونستن و کتابای موفقیت یادشون رفته اینه: نمیتونی مرگ رو دور بزنی، باید از وسطش رد شی، باید سوگواری کنی، اشکها باید ریخته بشه، چون فقط وقتی که اون من قدیمی رو کامل رها کنی میتونی اون چیزی که داره میاد رو دریافت کنی. مرگی که ازش میترسی پایان نیست، یه دروازه است. اگه الان تو این نقطه‌ای، تو نقطه مرگ، میخوام بدونی تو ضعیف نیستی چون داری درد میکشی. تو خراب نیستی چون نمیتونی با فکر مثبت خودت رو نجات بدی. تو داری دوباره ساخته میشی و این زمان میبره. تنها وظیفت الان اینه که رها کنی. نه جنگ. اعتماد کن که چیزی که داره نابود میشه تو نیستی. تو نوری هستی که اون وسط مونده و نور نمیمیره.
فصل سوم، خلأ. یه فضایی هست بین مرگ و تولد دوباره که هیچ کس آمادت نمی‌کنه براش. بعد از فروپاشیه، بعد از گریه ها، بعد از اینکه بالاخره تسلیم شدی، یه دوره‌ای میاد که هیچی نیست. هیچ جهت مشخص نیست، هیچ انگیزه یهویی نیست، هیچ روشنایی ناگهانی نیست، فقط پوچی. به این میگن خلأ. و اولش خیلی ترسناکه، چون به ما یاد دادن که خالی بودن یعنی یه جای کار میلنگه. یاد دادن که باید همیشه یه برنامه‌ای داشته باشی، بدونی کی هستی و کجا میری. ولی خلأ اشتباه نیست. خلأ مقدسه. به زمستون فکر کن. درخت‌ها مرده به نظر میان، هیچی رشد نمی‌کنه. ولی زیر خاک یخزده ریشه ها دارن عمیق میشن، انرژی داره جمع میشه، بهار داره توی تاریکی آماده میشه. میدونم وقتی توشی غیر قابل تحمله، حس میکنی تو تاریکی معلقی، بدون تناب، بدون هدف. ولی دقیقاً باید همینجا باشی. خلأ زهدان بیداری توه. هیچ چیزی بدون خالی بودن نمیتونه متولد بشه. بذار راز خلأ رو بهت بگم. رازش اینه لازم نیست کاری بکنی. بعد از یه عمر دویدن، ساختن، ثابت کردن، خلأ فقط یه چیز ازت میخواد. باش. نمیگم چیزی باش، نمیگم کسی باش، فقط باش. حضور داشته باش. این سخت‌ترین کاره، چون ما فکر میکنیم ارزشمون به کاراییه که میکنیم. فکر میکنیم استراحت یعنی تنبلی، سکوت یعنی وقت تلف کردن. ولی خلأ یه حقیقت دیگر رو زمزمه میکنه. تو ارزشمندی، نه به خاطر کاری که میکنی. تو ارزشمندی چون هستی. تو نیومدی اینجا که جات رو توی کائنات بخری. ارزشمند بودن تو قبل از اولین نفست وجود داشت، بعد از آخرین نفست هم وجود داره. وقتی من شب تاریک روح خودم رو گذروندم، خلأ جایی بود که بالاخره توش استراحت کردم. بعد از ماه‌ها جنگیدن بالاخره وایسادم. کف زندگیم دراز کشیدم، به پوچی نگاه کردم و جای این که بخوام پرش کنم فقط باهاش بودم. و یه چیز عجیب شد. اون پوچی شروع کرد به حس آرامش دادن. اون سکوت حس خونه داد. فهمیدم تمام مدت داشتم از چیزی فرار می کردم که دشمنم نبود. خلأ منتظرم بود تا بغلم کنه، تا بهم نشون بده که حتی وقتی هیچی ندارم هنوز هستم، هنوز زندم. این هدیه خلأه، بهت نشون میده چیزی که واقعا هستی و نمیشه ازت گرفت. فصل چهارم، تولد دوباره. و بعد یه چیزی تغییر میکنه. یهویی اتفاق نمیفته، مثل طلوع خورشیده، اینقدر آروم که نمیفهمی که شب تبدیل شد به روز. ولی یه روز متوجه میشی بار روی دوشت سبکتر شده. یه صبح بیدار میشی و اولین فکرت وحشت نیست. یه روز میبینی داری میخندی، واقعا میخندی و یادت میاد ماها بود این صدا رو نشنیده بودی. شب تاریک داره تموم میشه. نه به خاطر اینکه تو کار خاصی کردی، نه به خاطر اینکه راه حل رو پیدا کردی. تموم میشه چون کار شب همینه. شبها تموم میشن. کسی که از این تاریکی میاد بیرون نسخه تعمیر شده ی آدم قبلی نیست. یه آدم کاملا جدیده. یه آدمی که دیگه نیازی نداره خودش رو ثابت کنه. یه حضوری که برای آروم بودن نیاز نداره شرایط بیرونی عالی باشه. تو خالی شدی و توی اون خالی شدن حالا ظرفیت بیشتری داری. عشق بیشتر، خرد بیشتر، زندگی بیشتر. عرفا به این میگفتن مرگ پیش از مرگ. یعنی قبل از این که بمیری
مرگ من دروغین رو تجربه کنی تا وقتی زنده شدی واقعا آزاد باشی. آزاد از ترس از دست دادن، چون تو همه چیز رو از دست داد یا دیدی که هنوز هستی. میخوام الان مستقیم با خودت حرف بزنم. اگه الان توی تاریکی هستی، اگه وسط سقوطی، باید اینو بشنوی. تو دقیقاً همون جایی هستی که باید باشی. میدونم دردش واقعیه، میدونم تنهاییش بی نهایته، ولی تو بم نشدی. تو داری کیمیاگری میشی. تو کار اشتباهی نکردی، خدا تنبیهت نمیکنه. تو داری برای چیزی آماده میشی که خود الان تو حتی نمیتونه تصورش کنه. و وقتی طلوع بالاخره برسه و قول میدم که میرسه، به این تاریکی نگاه میکنی و میفهمی این بهترین اتفاقی بود که برات افتاد. نه چون درد خوبه، بلکه چون این تنها راهی بود که پوست بشکنه. تنها راهی که تو بشی اون کسی که همیشه قرار بود باشی. تاریکترین لحظه زندگیت بیراهه نبود، خود راه بود. پس اگه هنوز توی شبی، دووم بیار. نه با جنگیدن، با اعتماد کردن. اعتماد کن به همون هوشی که دونه رو از زیر خاک میاره بیرون. تو تنها نیستی، هیچ وقت نبودی و طلوع نزدیکتر از اون چیزیه که فکر کنی. یه چیز آخر، اگه این حرفا جایی رو در درونت لمس کرد، اگه احساس کردی یه باری از روی قلبت برداشته شد، این ویدیو رو برای کسی بفرست که توی شب تاریک خودشه. تو نمیدونی که یک پیام ساده میتونه تناب نجات یه نفر باشه. سابسکرایب کن، برگرد، بذار این کانال نوری باشه که وقتی تاریکی سنگین شد بتونی پیداش کنی. تو اتفاقی نیستی که برات افتاده. تو کسی هستی که داره از دل اون اتفاق بیرون میاد و کسی که داره بیرون میاد خیلی زیباتر از اونیه که جرأت داشتی باور کنی. شب داره تموم میشه. طلوع اینجاست. تو از پسش بر اومدی. ممنون که تا آخر این ویدیو همراه ما بودی. ویدیو پیشنهادی روی صفحه رو هم از دست نده. در پناه نور الهی برقرار باشی.